ببین دیگه جلو نیاید لطفا، هنوز هم داریم. ببین یکیش مونده، بیاید جلوتر میارم تو سو. خوش گذشته؟ حالا دیگه برنامه همینه دیگه. آها اصلا من صدای جیغا رو نمیشنوم، خوش نمیگذره. بچه های گروه افسینمون تا انتهای برنامه کنار ما هستن. اگر جلوی مسیر خروجی فرنگسرا رو خالی کنن، سیب عزیزم یه ذره مراقب خودت باش. برو تو فرنگسرا، برو. اوه دیوانه حافظ تخم قرمزه رو من نگهش دارم کار دارم. تخم مرغ اینجا پیش من. تخم مرغ جان یه دقیقه وایسا. یه دقیقه بشین. خب یه دقیقه موسیقی رو نگه دارید لطفا. سرنا و انرژی های شما. تخم مرغ جان برو قربونت برم، بسته دیگه، خیلی شیطونی. باشه چشم. خب اگر از عکس ها فارغ شد ببخشید خانم، ببخشید وسط عکستون ما برنامه